مهمترین جملات وینستون چرچیل نگرش متفاوت را به ما معرفی می کند. آرزوی سلامتی و ثروت نکنید، اما آرزو کنید خوش شانس باشید، زیرا در کشتی تایتانیک همه ثروتمند و سالم بودند و فقط تعداد کم خوش شانس بودند. اگر بین گذشته و آینده نزاع ایجاد کنیم، خواهیم دید که آینده را از دست داده ایم. تجربه همیشه به نفع انسان نیست، زیرا هیچ حادثه‌ای دوبار به یک شکل رخ نمی دهد. شما دشمنانی دارید؟ بسیار خوب. این نشان می دهد جایی در زندگیتان کار مهم را خوب انجام داده اید. اشخاص همیشه گناه را به گردن شرایط و بی‌نظمی می اندازند. من به شرایط و بی‌نظمی باور ندارم. مردان کامیاب شرایط و نظم را جستجو می کنند و آن را می آفرینند.